به پشت دراز میکشی، پای راستتو میذاری رو پای چپت به حالت فیگور 4. بعد بدون اینکه از پات کمک بگیری با کمک دستت پا رو به قفسه سینه نزدیک میکنی تا جایی که برات راحته. 5 شماره نگه میداری، 5 شماره آزادش میکنی و دوباره اینو تکرار میکنی. برای 10 تکرار برای هر دو تا پا انجامش بده. نزدیک دیوار دراز میکشم، پای راستو میزنم رو پای چپ، همون فیگور 4. مچ پا رو نذاشتم، ساق پا رو گذاشتم و پای راستم رو فلکس کردم که زانوم کمتر فشار بیاد بهش. اگر اصلا کشش احساس نمی‌کنی پشت رون پای راستت، یه ذره لگن تو به دیوار نزدیک تر کن. 3 تکرار 30 شماره. این حرکت هم همونقدر نگه دار. زانوها مماس به هم دیگن، بدن رو بیار بالا، روی پا رو که گرفتی به پشت بخواب. این یکی رو هر چند تا که دوست داری و برات راحته میتونی انجام بدی. کف پاها رو با کمک دستت به هم نزدیک نگه دار. بعد پیژن مبتدی نشون دادم زاویه پا باید چجوری باشه. نمیخوام لگن تو به زور به زمین برسونی. تو همین وضعیت که لگنت ارتفاع داره خودتو رها کن به سمت زمین بدون اینکه انقباض به هیچ عضله‌ای بدی. اینم 3 تا تکرار بین 10 تا 30 ثانیه. به پهلو به دیوار نزدیک میشم و بعد پاها رو میبرم بالا. میخوام پشت بدنم روی زمین کاملا صاف کنم و لگنم به دیوار باشه. زانوها رو نمیخواد قفل کنی، یه ذره میتونه خم باشه. دستاتو تو این وضعیت بگیر، بالای سرت کاملا کشیده کن. کمی نافتو بده تو. میخوام ستون فقراتو بکشی. تکرار اول 10 شماره، تکرار دوم 20 شماره، تکرار سوم 30 شماره و تکرار چهارم و پنجم 30 شماره رو کامل نگه دار و دستاتو بالا کشیده کن. عشق بهتون. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. حتما برای دوستات بفرست.